درود دوستان نازنینم، خیلی خوش اومدیم به کانال خودتون آکادمی بهار عسگری و من بهار عسگری هستم و بسیار خوشحالم از اینکه آموزش‌های بسیار یونیکی رو در اختیارتون قرار میدم. امروز قراره این کاور دستمال توالت که یکی از آیتم هایی هست که خیلی منتظرش بودید و دوست داشتید ببافیدش رو براتون آماده کردم. 0 تا 100ش رو میخوام بهتون آموزش بدم. در ضمن در طول آموزش ایده های دیگه بهتون دادم که بتونید از این آموزش سبد ببافید، کیف ببافید. پس تا انتها آموزش رو ببینید و همچنین توی دیسکریپشن توضیحات بسیار مهمی رو براتون نوشتم که حتما دیسکریپشن رو هم بخونید. این باف رو برای دستمال های حوله‌ای و یا حتی دستمال کاغذی های معمولی هم میتونید داشته باشید. پس تا آخر آموزش رو ببینید. بریم که آموزش رو با هم شروع کنیم. خب برای شروع باید زنجیره بزنید. ببینید زنجیره رو باید به اندازه‌ای بزنید که تقریبا از این طرف این قسمت سوراخ وسط این دستمال تا اینجا حدوداً وقتی که حلقش میکنید بشه 5 سانت. خب پس زنجیره رو به تعدادی میزنید که وقتی حلقه میشه حدوداً قطر حلقه بشه 5 سانت که من 16 تا زنجیره میزنم با نخ و قلابی که دارم، قلاب شماره 4.5، نخ رافی و نواری فولد هاوایی که به این صورت هستش. خب حالا میام و 16 تا زنجیره میزنم به این ترتیب. خب بعد از اینکه این 16 تا زنجیره رو زدم ببینید وقتی که گردش بکنم اینقدر حدوداً قطرش، البته تا بافته نشه مشخص نمیشه، قطرش حدوداً همون 5 سانت میشه. خب 4.5-5 سانت کافی هست. خب میام به اولین زنجیره بست میزنم. خب پس بست رو میزنم. حالا شروع میکنم توی این حلقه 24 تا پایه میبافم. خب فرض میکنیم که این یک دونه رینگ ایجاد کرده مثل ماجیک رینگ که داخلش باف میزنیم، این هم به همین صورته. خب یه دونه زنجیره میزنم که کار یه ذره قد بگیره. حالا میام قلاب و این نخ رو هم لابلای بافتم میتونم مخفی کنم چه از این طرف چه از این طرف. خب میام و قلاب رو وارد این رینگ میکنم که به این صورت ببینید و پای کوتاه میبافم. باید 24 تا پای کوتاه ببافم. پای اول رو میتونید مارکر بزنید اگر سختتون هست تشخیصش، اگر مبتدی هستید پای اول رو مارکر بذارید. خب و دونه دونه قلاب رو وارد این حلقه میکنم و این شکلی پای کوتاه میبافم. 24 تا پای کوتاه توی این حلقه باید بافته بشه به این ترتیب. ببینید این 4مین پایه پنجم و همینطور 24 تا پایه میبافم. خب ببینید این نخ رو من اینجا رها کرده بودم، بعد در ادامه بافتم اینجا میذارم و بافتم رو در مسیر خودش انجام میدم به این ترتیب. ببینید خب اضافه نخ رو هم برش زدم. حالا میایم ما توی این باف یه رج پای کوتاه داریم، یه رج بست داریم. رج هایی که بست میزنیم افزایش نداریم. خب الان 24 تا پایه دارم. این پایه آخر رو که بافتم میام توی این پایه خب اینجا و بست میزنم. ببینید بست یعنی نخو میگیرم و اینجا بست میزنم. خب این بست شده. این بست رو که زدم این پایه آخر رو اینجا مارکر میذارم. خب که بدونم این پایه رو در انتها باید بست بذارم. اینو بست زدم. خب حالا میام پایه بعدی و
این رو هم بست میزنم. بستاتون بچه ها نباید صفر باشه، چون اگر صفر باشه کارتون جمع میشه و دایره قشنگ فرم نمیگیره. خب ببینید یه ذره نخ رو میکشم، قلاب رو وارد پای بعدی میکنم و بست میزنم. دوباره به همین ترتیب دونه دونه 24 تا بست در انتهای رج 2 باید داشته باشیم. ببینید اینطوری من دونه دونه بست میزنم. تعداد رج ها به اندازه نختون و نوع قلابتون بستگی داره که در نهایت برای قسمت قطر دایره بالایی چند رج باف بزنید، ولی اگر اصولش رو یادداشت بکنید و نگاه کنید کامل متوجه میشید که از چه قانونی پیروی میکنه. خب رج هایی که بست داریم که مشخص هست. ببینید رج هایی که بست داریم رج های بسیار مشخصی هست، هیچ افزایشی نداریم. از رج بعد افزایش داریم و فرمول افزایشی رو همینطور که من بهتون آموزش میدم شما میتونید ادامه بدید تا به اندازه مورد نظرتون برسید. پس تا انتها این باف رو انجام میدید. ببینید به این صورت. خب به انتها که میرسیم مارکر رو برمیداریم. این پایه رو هم باید بست بزنیم چون اینو بست نزده بودم. خب به این صورت رج دوممون هم بافته شد. خب حالا ببینید بچه ها، ما یه رج با پای کوتاه میبافیم، یه رج بست میزنیم. خب این بست ها به خاطر اینکه این گندمی ها روی کار قرار بگیره، رج هایی که میخوایم پای کوتاه بزنیم رو به این بست ها کاری نداریم و میایم و اینطوری باف میزنیم. ببینید اینجا یه پایه هایی هستش دقیقاً. ببینید پای کوتاه ها اینجا گندمی هایی که مال رج قبل هست رو کار داریم. گندمی هایی که روی کار هست بهش کاری نداریم. بذاریم بهتون نشون بدم. خوب ببینید ما اینجا گندمی هایی هستش که روی رج 1 قرار گرفته و از بست ها تشکیل شده، ما به اینها کاری نداریم. خب میایم این گندمی هایی که این زیر هست، ببینید اینجا، ببینید اینجا گندمی های رو هست و اینجا گندمی های رج 1 هست. ما باید قلاب رو اینطوری وارد بکنیم و توی این پایه ها باف بزنیم. خب بست آخر رو که زدم چه میام اینجا میام بست میزنم. میخوام رجم رو از اینجا شروع کنم. خب یه دونه زنجیره میزنم و رج 3 رو میخوام استارت بزنم. توی این رج یه دونه افزایش میبافم، یه دونه پای کوتاه، یه افزایش، یه پای کوتاه، یه افزایش، یه پای کوتاه و دور تا دور این باف رو انجام میدم. توی همین پایه که بست زده بودم میام و افزایشی میبافم، یعنی 2 تا پایه اینجا پای کوتاه بافتم. خب پایه بعدی یه دونه پای کوتاه میبافم به این صورت و پایه اول رو مارکر میذارم به این ترتیب. پای اول مشخص میشه. پس یه افزایش، یه پای کوتاه، مجدد یه افزایش و یه پای کوتاه. ببینید این شکلی یه افزایش تا انتها همین باف رو انجام میدید به این ترتیب. ببینید 12 تا پای اضافه میشه به این شکل. من این رو میبافم و دقت کنید ببینید این گندمی هایی که از بست ها ایجاد شده همین بالا میمونه و پترن خوشگلی رو در نهایت بهمون میده. خب در انتهای این رج همونطور که خدمتتون عرض کردم 36 تا پایه داریم. خب حالا این پایه اول رو مارکرش رو برمیداریم، قلاب رو وارد این پایه میکنیم و بستش رو میزنیم. ببینید اینجا بست میزنم. خب این بست رو که داریم این پایه قبلی رو مارکر میذارم که بدونم در نهایت اینجا هم باید بست بزنم. مجدد این رج هیچ افزایشی نداریم، فقط بست میزنیم. خب یعنی دونه دونه تو هر کدوم از این پایه ها یه دونه بست میزنیم به این صورت. ببینید قلاب وارد این پایه میشه، نخ رو میگیرم و از توی این حلقه‌ای که روی قلاب دارم در میارم. مجدد قلاب وارد پایه میشه، نخ در میاد و از توی این حلقه به این صورت دونه دونه این پایه ها رو باید بست بزنیم. ببینید این شکلی.
و در نهایت 36 تا بست خواهیم داشت. ببینید وقتی که بست میزنم این گندمی بست هست و این پای کوتاه رج قبل دیگه. خب و رج بعدی ما باید دوباره قلاب رو همینجا وارد بکنیم. خب اینجا این زیر وارد میکنیم. پس ببینید من الان اینو بست میزنم. خب اینجا دوباره توی رج بعد همین زیر وارد میشه دیگه، به این بست ها کاری نداریم. بافت قسمت رو به این صورت و همچنین بدنه به این شکله. توی قسمت بالا چون افزایش داریم باید حتما آموزشش رو رج به رج بهتون بگم. برای قسمت بدنه دیگه افزایشی نداریم و شما همین باف رو تکرار میکنید. یه رج پای کوتاه میبافید، یه رج بست میزنید، یه رج پای کوتاه، یه رج بست بدون افزایش. دیواره خیلی آسونه و هیچ نکته اضافه بر این نداره، ولی توی قسمت بالا که ما باید این باف رو بزرگ بکنیم حتما باید آموزشش رو ببینید. به نظرم خیلی متفاوت هست و خیلی خوشگله این باف. برای همونطور که گفتم دستمال حوله هم میتونید این باف رو اجرا بکنید. حتی این مدلی درست بکنید و دستمال کاغذی ها رو لوله بکنید داخلش بذارید. این هم شدنی هست و خیلی کار رو کاربردی تر میکنه براتون. خب من تا انتهای اینو میبافم. خب به انتهای رج که رسیدم میام و اینجا هم بست میزنم و بعد بافت رو باید به این پشت هدایت بکنم اینجا. خب قلابم رو این زیر وارد میکنم و اینجا میام و بست میزنم. خب و یه دونه زنجیره میزنم و بافتم رو شروع میکنم. ببینید رج قبلی یه دونه افزایش داشتیم، یه پای کوتاه، یه افزایش، یه پای کوتاه. این سری 2 تا پای کوتاه میبافیم، یه افزایش میدیم، 2 تا پای کوتاه، یه افزایش. شبیه قانون گردبافیه که قبلا داشتیم. خب همین پایه‌ای که اینجا پایه زدیم و زنجیرش رو زدیم، اینجا اولین پایه رو میبافم و مارکر رو میذارم ابتدای رج که با زنجیره اشتباه نکنم. به این زنجیره کاری نخواهیم داشت. خب پس الان باید 1 و 2 تا پای کوتاه ببافم و اینجا افزایش بدم. ببینید پای سوم رو افزایشی میبافم، یعنی 2 تا توش میبافم. خب پایه بعد 1 2 خب و پایه بعد افزایش میدم و همین ترتیب تا انتهای رج بافت رو میزنیم. خب بعد بچه ها این باف همینطور هی باید تکرار بشه دیگه. افزایش ها اینجوریه که اگر نختون ریز هست و تعداد زیادتری باید رج ببافید، ببینید من الان اینو بافتم هنوز جا داره که باف بزنم. خب ولی اگر شما نختون نازکتر بود و تعداد زیادی رج خواستید ببافید، به این صورته که مثلا 2 تا پای کوتاه افزایش، 2 تا پای کوتاه افزایش، رج بعدی هیچ افزایشی نداریم فقط بست میزنیم، رج بعدی 3 تا پای کوتاه افزایش، 3 پای کوتاه افزایش رو میبافیم، رج بعد دوباره بست میزنیم، رج بعد 4 پای کوتاه افزایش. خب الان این رو ادامه میدم، 2 تا پای کوتاه و افزایش. رج بعد هم بهتون میگم به چه صورت هست، چون که گفتم این قسمت بالا رو کامل بهتون آموزش میدم که چیزی از قلم نیفته. خب عزیزان من این 2 تا پای کوتاه و افزایشی رو بافتم. بعد میام به این پای اول بست میزنم. خب این بست اولم هست. این پایه رو مارکر میذارم که بدونم در نهایت توی این پایه هم من باید بست بزنم. خب حالا میام بافتم رو دوباره بست میزنم و توی هر کدوم از این پایه ها یه دونه بست میخوره به این ترتیب. خب اینو که دیگه بلد هستید و به این شکل بافت رو ادامه میده. ببینید دونه دونه تو هر کدوم از این پایه ها بافت میزنم. ببینید بچه ها من اینو الان روی این قسمت میذارم تمام میشه. خب شما این فرمول رو میگم تا هر چقدر دلتون بخواد میتونید این باف رو بزرگتر بکنید. خب شما میبینید یه ظرفی دارید، میخواین یه ظرف پلاستیکیه، دلتون میخواد یه فرمی بهش بدید، میتونید از همین تکنیک استفاده کنید. حتما نمیخواد
برای جای دستمال توالت باشه. خب شما میتونید همین تکنیک رو استفاده کنید و ادامه بدید. قانون گردبافی. الان ببینید من اینجا بس میزنم، رج بعدی باید 3 تا پایه ببافم و افزایش بدم. میام اولش رو افزایش میدم، بعد 3 تا پایه افزایش، 3 تا پایه افزایش، 3 تا پایه و بعد رج بعدش دوباره بس میزنم. برای من تا همینجا کافیه. ولی اگر شما بخواید این باف رو ادامه بدید، بعد رج بعدش میشه 4 پایه افزایش، 4 پایه افزایش، 4 پایه افزایش، دوباره رج بعد هیچ افزایشی ندارید بس میزنید، رج بعد میشه افزایش 5 پایه، افزایش 5 پایه. این شکلی میتونید کار بکنید. همینو هی اضافه کنید تا جایی که نیاز هست که بزرگ بشه. ببین بچه‌ها، ما میخوایم بریم از اینجا دیواره رو شکل بدیم. برای اینکه مستقیم این کار رو به این طرف هدایت بکنیم، میایم و ببینیم ما توی این رج ها خب به این پایه ها که کاری نداشتیم، درسته؟ می اومدیم و قلاب رو ببینید زیر این پایه وارد می کردیم، درسته؟ یعنی این شکلی ما می اومدیم بافتمون رو می زدیم. اما به خاطر اینکه میخوایم بافتمون یهو بره توی دیواره، میایم توی لوپ های پشتی این پایه ها. ببین این پایه رو که اینجوری میگیرم 2 تا لوپ داره، یه لوپ جلویی، یه لوپ پشتی. فقط این رج این کار رو انجام میدیم. اول از همه باید بست بزنم، میام توی این پایه و توی لوپ پشتی این پایه بست میزنم. خب بست رو که زدم، یه دونه زنجیره میزنم که بافتم قد بگیره و بعد توی همین پایه شروع میکنم به پایه کوتاه بافتن. خب به این صورت. یه نکته‌ای بهتون بگم بچه‌ها، ببینید اگر من فقط لوپ پشتی رو بگیرم اینجا یه فاصله میفته. میبینید کاری که میکنم، بذارین یک دونه سوزن بیارم بهتون نشون بدم. با سوزن بهتون نشون بدم راحت تر هستش. ببینید من اگر بخوام اینجا پایه رو ببافم یا اینجا، خب ببینید این فاصله میفته. قبلتر چطور میبافتیم رجای قبلی یا در حالت عادی اینجوری میبافتیم. ببینید قلاب اینجا وارد میشه. به خاطر اینکه این فاصله ایجاد نشه، اینو توی سبد کلبه هم بهتون گفتم، وقتی میخوایم وارد دیواره بشید به جای اینکه فقط لوپ پشتی رو درگیر کنید، لوپ پشتی و این لوپی که اینجا هست رو بگیرید. بچه ها یکم با این نخ برای من سخته چون که این نخ پیچ و خم داره. ببینید اینجا این شکلی. خب به این صورت باید قلاب رو وارد کنم. ببینید این گندمی هست، خب گندمی و این لوپه اینجوری دیگه. ببینید هرچی هم بکشید فاصله ایجاد نمیشه. اگر هم براتون سخت بود و دوست نداشتید این مدل رو، میتونید فقط توی لوپ پشتی بافت بزنید. پس من برای اینکه بافتم تمیزتر بشه این لوپ پشتیه، خب و این هم لوپ سومه. ببینید این شکلی بافتم میزنم. بعد الان تفاوت شما ببینید چقدر فرقشه. ببینید خیلی فرق میکنه. خب پس دقت کنید که این شکلی بافت نمیزنیم، لوپ پشتی و لوپ سوم و فقط همین رج رو این شکلی میبافیم بچه ها. خب ببینید این شکلی و این داره ببینید دیواره میگیره به همین راحتی، میره توی دیواره، زاویه عوض میشه. خب پس به این شکل بافتتون رو میزنید. خب یه توضیح بدم و دیگه این بافت رو تا هر چقدر دلتون بخواد میتونید ببافید. فقط توی این رجه که بچه ها توی لوپ های پشتی و لوپ سوم قلاب رو وارد میکنید، از رج بعدی رو شما فقط بست میزنید، رج بعدی مجدد توی این پایه ها به حالت عادی باف میزنید. من این رج رو میبافم، رج بعدی رو هم بهتون میگم، رج بعدیش رو هم بهتون میگم و بعد دیگه خودتون تا هر ارتفاع دلتون خواست میتونید این باف رو انجام بدید. ببین بچه ها این الان وارد دیواره شد و این بست هایی که رج قبل زده بودیم میاد لبه کار قرار میگیره. خب به این شکل خیلی خوشگله، خیلی آسونه. شما همین رو سبد ببافید هم به همین شکل در میاد. ببینید به همین خوشگلی سبدش رو ببافید. من قانون گردبافی رو بچه ها از ماجیک رینگ براتون مجدد تو دیسکریپشن می نویسم که راحت باشید. خب ولی اون چیزی که تو دیسکریپشن می نویسم قانون گردبافی این نیستش که اینجا با 16 تا زنجیره ما بافت و زدیم. خب اشتباه نکنید. برای اینکه بتونید سبدش رو هم ببافید این کار رو میکنیم.
دیگه من آموزش جدا برای سبدش که تکراری براتون باشه ضبط نمی کنم. خب همینجا توضیح دادم. احتمالا وقت کنم من سبدش هم ببافم، بعدا عکسش رو تو پیج اینستاگرامم و همچنین توی قسمت پست های یوتیوب میذارم که شما ایده بگیرید، یا کنار همین دستمال میذارم، به خاطر اینکه بچه‌ها اینا کاری که این شکلیه ستش خیلی بیشتر جذابه و جلب توجه میکنه. خب من اینو ببینیم بچه‌ها، این باف رو ادامه میدم، تمومش میکنم، برمیگردم و بهتون میگم رج آخر هم باید حتما بس بزنید که لبه کار محکم بشه و ارتفاعش هم تا اینجاها بیاد دیگه. خب به اندازه این فکر کنم 13 سانت باشه اگر اشتباه نکنم. قبلا رو اندازه گرفته بودم 10 سانته. آها قطرش 13 نه قطرش 11 و اینجا هم تقریبا 10 سانته. 10 سانت و نیم به بافید اوکی میشه، تموم میشه. من اینو میبافم بعد بهتون نشون میدم در نهایت رج بعد و رج بعدش رو. خب دوستای عزیزم ببینید من این رج رو بافتم. خب حالا میام توی این پایه ها دونه دونه باید بس بزنم. توی قسمت دیواره ما هیچ افزایشی نداریم چون نمیخوایم کارمون بزرگتر بشه. ما فقط بافت پای کوتاه، یک رج پای کوتاه و یک رج بست رو انجام میدیم و دقیقاً مثل همین قسمت باید باف رو انجام بدیم. ببینید میام توی اولین پایه بست میزنم. خب به این صورت این بست رو که زدم میام این پایه قبل از این پایه رو مارکر میذارم. ببینید این پایه که بست خوردی چی، این پایه رو مارکر میذارم که در نهایت این رو هم بیام و بست بزنم. خب من دونه دونه تمام این پایه ها رو بست میزنم و رج بعد هم دونه دونه این بست ها رو که کاری ندارم، این پایه هایی که اینجا هست رو میبافم، اینو میبافم. خب بست ها رو رج بعد هم بهتون که بگم دیگه همین باف رو تکرار میکنه. یه رج بست، ببینید این بست دقیقا همین بافتی که اینجا انجام میدادیم، با این تفاوت که توی رج های پای کوتاه ما اینجا افزایش داشتیم، اینجا هیچ افزایشی نداریم و تعداد پایه هاتون در هر رج مثل رج قبل میمونه و افزایشی نخواهد بود. برای سبد هم به همین صورت توی قسمت دیواره که میرسید دقیقاً همین باف رو براش انجام میدید. خب من دونه دونه تمام این پایه ها رو بس میزنم. به انتهای رج که رسیدم بهتون میگم که اینجا هم چی کار بکنید چون تکراری هست و خیلی آسونه، چیز جدیدی نداره و بعد همین رو ادامه میدید تا به انتهای باف برسید و بعد بهتون میگم که چطور نختون رو قطع کنید، بست مخفی رو بزنید و کار رو تموم کنید. من اینو تا آخر میبافم. انتهای رج این مارکر رو باز میکنیم و تو پایه‌ای که مارکر گذاشته بودیم هم بستش رو میزنیم و این رج هم تموم میشه. حالا میخوایم وارد رج 3 دیواره بشیم. این پایه بعدی رو قلاب رو ببینید توی این پایه باید اینجوری وارد کنیم. بست میزنم اینجا رو، بعد یه دونه زنجیره میزنم و بعد میام توی همین پایه یه دونه پایه میبافم. ببینید به این شکل و این بست هایی که اینجا زدیم رها میشه روی کار و پترن گندمی رو ایجاد میکنه. تو پایه بعد به این صورت باف رو میزنیم و این مارکر رو پای اول میذاریم و همینطور ادامه میدیم. باف رو میزنم همینطور به اندازه 10 سانت. ببینید الان اینو میذاریم روی این قشنگ، ببینید فرم قشنگی گرفته. حالا بعد در انتها ما این رو به این صورت اینو باز میکنیم. خب ببینید اینو در میاریم. خب و بعد از قسمت وسطش این میاد اینجا و اینو این شکلی در میاریم. خیلی خوشگل میشه بچه‌ها. من اینو میبافم. در نهایت هم بهتون میگم چطور بست مخفی انتهایی رو بزنید و بعد ازش استفاده کنید. سبدش رو هم ست همین
بافت بزنید به همون شیوهی که براتون توضیح دادم. عزیزان وقتی که قد بافتتون به اندازه مد نظرتون رسید حتما رج آخر که بست هست رو بزنید. خب در نهایت نخ رو کات میکنید و این آخرین بافت رو که زدید میایین و توی ببینید این زنجیره رو که زدم یا این بست رو که زدم میام توی این بست ابتدای رج خب به این صورت و سوزنم رو زیر بست وارد میکنم. بعد میام این نخ رو از اینجا در میارم و بعد میام ببینید این بست آخره، از وسط بست آخر سوزن رو این شکلی عبور میدم. ما این بست رو قبلا هم داشتیم و بافتم رو تموم میکنم و این نخ رو لابلای بافتم مخفی میکنم. بچه ها ببینید برای اینکه بست تمیزتری داشته باشید میتونید هر رج نختون رو قطع بکنید و بست های مخفی که قبلا بهتون آموزش دادم رو بزنید، دوباره نخ جدید بست کنید. و من میخواستم این آموزش رو در اختیارتون بذارم، بعد گفتم شاید گیج بشید. خب پس اگر حرفه‌ای هستید میتونید و حوصله دارید، چون با هر رد شما نخ‌ها رو قطع بکنید و نخ جدید وصل بکنید. این هم از بافتمون. البته بست مخفی که بستی که زدیم خیلی مشخص نیست و خیلی هم مهم نیست، ولی اگر بخواید بافت تمیزی داشته باشید این کار رو میتونید انجام بدید. بعد این رو میذارید قشنگ روی این. ببینید برای من اینقدر اضافه است. خب یه نکته دیگه هم بهتون بگم که اگر احساس میکنید که بافتتون 2-3 رج زدید و خیلی داره بزرگ میشه، یا قلابتون رو نیم شماره کم بکنید یا یه رج از قسمت این دایره‌ای که بافت زدید رو کم بکنید. خب این هم برای اینکه راحت‌تر بتونید اندازه‌گیری ها رو انجام بدید. و بعد به شیوهی که بهتون آموزش دادم این وسط کار رو در میارید و بعد هم این کاور خیلی خوشگل و خیلی متفاوت از هر چیزی که تا حالا داشتید. شاید خیلی دوستتون دارم. حتما کانال رو سابسکرایب کنید بچه ها. حتما اگر دوست داشتید سبد این بافت رو بزنید، حتی میتونید کیفش رو ببافید. این پترن قشنگی هستش. ذره اگر بخواید به شیوه خیلی تمیز کار بکنید و هر رج نختون رو قطع کنید شاید زمان بر باشه، اما ارزشش رو داره. به نظر من خیلی بافت قشنگی رو به شما در نهایت میده. حتما نظرتون رو برام کامنت کنید. شاید کامنت ها رو دونه دونه جواب ندم ولی همشو میخونم. خیلی دوستتون دارم. موفق و پایدار باشید. عکس کار خوشگلتون رو بر من بفرستید.